سلام دوستان، من عرفانم و جلسه دوم آموزش ساخت محمد تغذیه حرفه‌ای با پاور کامپیوتر خوش اومدید. اول از همه اگر قسمت اول این آموزش رو ندیدین لینکش رو این بالا میذارم. پیشنهاد میدم اول اون ویدیو رو ببینید چون این جلسه توضیحات تکمیلی جلسه قبل. مورد اولی که بهش میپردازیم اینه که نحوه قرار دادن LED های نمایش وضعیت دستگاه که شامل نمایش وضعیت روشن و خاموش بودن و منبع تغذیه‌مون میشه و محافظتش به چه شکل. همونطوری که اینجا میبینید برای نمایش وضعیت روشن یا خاموش بودن دستگاهمون خب ما برای روشن کردن پاور احتیاج داریم که سیم سبز رنگ پاور کامپیوترمون که من اینجا نمایشش دادم رو اتصال کوتاه کنیم به بدنه یا همون منفی مدار. نکته‌ای که اینجا قابل توجه اینه که ببینید دوستان، من چند تا GND و همینطور چند تا مثبت 12 اینجا استفاده کردم. همه اینا یکی هستش. هدف من از استفاده کردن چند تا از اینا اینه که شلوغی مدار رو یه مقدار کمتر کنم، هرچند که میتونستم از نت ها، لیبل زنی و چیزهای دیگه ارزم حضورتون طراحی اصولی این شماتیک استفاده کنم که اینجا ما هدفمون طراحی اصولی که بخوایم از روش PCB بسازیم نبوده و فقط می‌خواستم که به ساده ترین روش و کمترین شلوغی بهتون این شماتیک و کاری که قرار داریم من به تغذیه ما انجام بدیم و نشون بده. خب از اینکه بگذریم میرسیم به LED هامون. همونطوری که بهتون گفتم برای روشن کردن پاورمون باید سیم سبزمون رو به GND شاسی همون منفی مدارمون اتصال کوتاه کنیم که اینجا از یک کلید برای این کار استفاده کرد. خب ما هممون میدونیم قبل از اینکه بخوایم پاورمون رو استارت بزنیم و پاور در حالت استندبای هستش، خب ما خروجی رو توی سیم‌های مثبت 12 مثبت 5 ولت یا 3.3 ولتمون نداریم. فقط یک سیم هستش که خروجی ولتاژ داره بدون اینکه پاورمون بخواد روشن بشه، حتی در حالت استندبای که سیم بنفشه که توضیحاتش در ادامه بهتون. برای LED نمایش وضعیت روشن یا خاموش بودن دستگاهمون من اومدم قطب مثبت LED مون رو با استفاده از یک مقاومت 1 کیلو متصل کردم به مثبت 12 مدار که شما میتونید از 3.3 یا 5 ولت هم استفاده کنید که مقاومت‌های پایینی رو میتونید واسه به اون ولتاژی که انتخاب کردید استفاده کنید. سر منفی LED مون رو هم اومدم به GND شاسی همون منفی مدار متصل کردم. خب مثلا تا موقعی که دستگاه در حالت استندبای باشه ما مثبت 12 ولتمون در خروجی نداریم تا در نتیجه LED مون هم روشن نمیشه. به محض اینکه سیم سبزمون با استفاده از این کلید اتصال کوتاه کنیم به منفی، خب خروجی داریم مثبت 12 رو و LED مون روشن میشه که نشون دهنده روشن بودن دستگاه. برای نمایش وضعیت روشن یا خاموش بودن محافظت مدارمون که تو جلسه قبلی بهتون توضیح دادم و از یک کلید استفاده کردیم، من دوباره همون روش قبل رو انجام دادم. قطب مثبت LED مون رو با یک مقاومت 1 کیلو وصل کردم به مثبت 12 منتها قطب منفی LED رو دیگه مستقیما به شاسی وصل نکردم. اومدم اون منفی اون رو بعد از این کلیدمون گرفتم، یعنی کلید تا موقعی که در وضعیت مدار باز هستش و وصل نکردیم به منفی متصل نیست و در نتیجه LED ما هم روشن نمیشه. به محض اینکه این کلید رو وصلش کنیم و اتصال کوتاه بشه پایه شماره 4 آیسیمون به منفی توی این مسیر ایجاد میشه، به LED مون میرسه و LED ما روشن میشه و میتونیم نمایش وضعیت روشن یا خاموش بودن محافظت مدارمون رو داشته باشیم. نکته بعدی ببینید دوستان، توی این لاین 12 ولت مدار بسته به مدل پاورمون ما میتونیم مینیمم از 5 ولت تا ماکسیموم 14 ولت یا تو بعضی از مدل‌های پاور یا بردهای مختلفمون از مینیمم 5 ولت تا ماکسیموم 24 ولت رو بدون نیاز به خاموش کردن و محافظت از مدارمون داشته باشیم و ازش خروجی بگیریم. هدف ما اینه که توی همه مدل پاورمون بتونیم تا 36 ولت خروجی رو داشته باشیم بدون دستگاه مدار یا استفاده از ماژول یا چیزای این چنین. برای این کار ما نیاز به سیم آبی داریم که توی دست سیمای پاورمون هست که اینجا من نشونش دادم. سیم آبی رنگمونه که توی دست سیمامون وجود داره و ولتاژ منفی 12 پاور ما رو تامین می‌کنه. بعد از اینکه ما این سیم آبیمون رو گرفتیم که ولتاژ منفی 12 داره، میتونیم با استفاده از اون و جابجا کردنش به جای GND همون 0 ولت یا دست سیم مشکی مدارمون و استفاده در کنار مثبت 12 تا 36 ولت خروجی رو داشته باشیم. برای تعویض GND با منفی 12 احتیاج به یه رله 5 ولت داریم که من اینجا نشونش دادم. همه رله‌ها هیچ ربطی به
ولتاژش نداره. اصولا 5 تا پایه داره. 2 تا از پایه‌ها خب مربوط به بوبین رله ما میشه، با دادن ولتاژ مثبت و منفی به اون رله تحریک میشه و این 2 تا پایه جابجا میشه جاش. پایه بعدی ما پایه کام یا مشترکمونه که به عنوان خروجی توی رله استفاده میشه. 2 تا پایه دیگه میمونه. این 2 تا پایه یکیشون NC یا نورمالی کلوز رلمون هسته، اون یکی هم NO یا نورمالی اوپنه. برای در مواقع نیاز بخوایم تعویض کنیم جای GND مدار با منفی 12 ولتمون رو، من کاری که اومدم انجام دادم اینه که پایه NC یا نورمالی کلوز رلمون رو متصل کردم به GND یا همون سیم مشکی دست سیمای مدارمون. پایه نورمالی اوپنش هم وصل کردم به همون سیم منفی 12 یا آبی رنگ دست سیم. خروجیش هم بردم به ماژول ولتمتر آمپرمترمون برای سنجش آمپر که موازی قرارش دادم که حالا توضیحشو بدم. ببینید دوستان، همونجوری که گفتم این سیم بنفش پاور کامپیوتر حتی تو حالت استندبای هم ما ازش میتونیم ولتاژ بگیریم و خوبی که داره به خاطر اینکه ایزوله است از بقیه بخشای مدار و اصولا این 5 ولت از یه چاپر جداگونه داره تولید میشه برای استنباع مدارمون جاهایی که مورد نیازشه. ما تغییرات ولتاژی که با استفاده از اون ولوما و تغییری که توی سیستم فیدبک ایجاد کردیم تأثیری توی ولتاژ این سیم نمیذاره و این سیم همیشه 5 ولت ثابت رو بهمون میده و چون ما رلمون هم 5 ولتی هستش، یک وقتی آسیب نبینه توی ولتاژهای پایینتر خب مسلما روشن نمیشه، بالاتر آسیب دیدنش وجود داره. من اومدم از این سیم بنفش استفاده کردم که همیشه مطمئن باشیم 5 ولت رو داریم میرسونیم به رله که داریم توی این مدار استفاده میکنیم و یک کلید سر رو قرار دادم که خیلی راحت با این کلید میتونیم رله رو روشن و خاموش کنیم. خب مسلما تا موقعی که این کلید خاموش باشه از این نورمالی کلوزمون یا NC رله مستقیما GND یا منفی معمولی وارد مدارمون توجیه میشه و اگر در مواقعی که نیاز داریم ولتاژ 12 یا 24 همونجوری که توضیح دادم بالاتر ببریم ولتاژمون رو، میتونیم کلید رو وصل کنیم که جابجا بشه، به جای GND منفی 12 ولت وارد مدار بشه، منفی 12 و مثبت 12 در حالت مینیمم 24 ولت به ما خروجی میده، البته با آمپر یه مقداری کمتر چون سیم منفی 12 آمپرش به نسبت بقیه خروجی‌های مثبتمون کمتر. خب دوستان، این بود از جابجا کردن و نحوه اینکه چجوری ما بتونیم تا 36 ولت خروجی بگیریم بدون دستکاری کردن مدار. ببینید دوستان، ماژول ولتمتر آمپرمتر ما برای کارکرد صحیحش به حداقل ولتاژ 5 ولت و حداکثر تا 30 ولت، البته توی شماتیک چیزی که ذکر شده 27 ولته، ولی ما حداقل میگیم تا حداکثر تا 30 ولت ولتاژ احتیاج داره برای کارکرد صحیحش. مسلما کمتر از 5 ولت روشن نمیشه ماژولمون یا کارکرد صحیحی نداره، بالاتر از 27 الی 30 ولت هم خب ماژول ما آسیب میبینه. برای اینکه این تغییرات ولتاژی که ما توی پاورمون و در خروجیمون داریم اعمال میکنیم آسیبی به ماژول ما نرسونه و اختلالی در عملکردش انجام نده، ما میتونیم از یک رگولاتور خطی استفاده کنیم که من اینجا از LM7805 استفاده کردم. LM7805 یا هر رگولاتور خطی معمولی دیگه‌ای 3 تا پایه داره که پایه اولیش از سمت چپ این ما هست، پایه دومی یا وسطیمون GND یا همون منفی هست، پایه 3 هم پایه اوت یا همون خروجی رگولاتور ماست. من اومدم پایه شماره 1 یا همون مثبت ورودی مورد نیاز رو از سیم بنفش پاور کامپیوترمون گرفتم. سیم منفیمون رو از منفی مدار یا مشترک میتونیم از این قسمت بگیریم که اگر من این رو پاکش کنم کلا و از این قسمت یعنی بعد از خروجی رلمون بگیریم خب خیلی بهتر. خب و مسلما خروجی این رگولاتور خطیمون هم که خروجی مثبت 5 ولت رو همیشه به صورت ثابت به ما میده، متصل میکنیم به ورودی مثبت ماژول آمپرمترمون که تو ویدیو قبلی بهتون توضیحشو دادم. دوستان، ماژول ما برای سنجش ولتاژ اگر دقت کرده باشین یک دونه سیم زرد رنگ ما داشتیم، فارغ از اون 2 تا سیم قرمز و مشکی که برای تغذیه خود ماژول هست. ما عملا برای سنجش ولتاژ یک سیم مثبت و منفی جداگونه نداریم. منفی رو به صورت مشترک از خود تغذیه دستگاهمون میگیره، فقط یک تقسیم داریم که با اتصال اون به هر نقطه‌ای میاد تفاوت ولتاژمون رو، یعنی تفاوت ولتاژی که سیم منفی که خب با تغذیه مشترک خودش گرفته با اون سیم مثبتی که ما اتصال دادیم رو محاسبه میکنه و ولتاژ ما رو بهمون نشون میده. نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که اون 2 تا سیم با قطب بیشتر که گفتم برای آمپرنت دستگاه ما هست
و اصولا بعد به صورت موازی توی مدارمون برای سنجش آمپرمون ازش استفاده کنیم، این تغذیه منفی که ما داریم به مدارمون میدیم با این تغذیه منفی که اینجا وارد میکنیم بهش که آمپرمون رو سنجش کنه هم مشترک. پس ما نیازی نیستش که عملا اون سیم نازک منفیمون هم به منفی متصل کنیم. حالا با متصل کردنش مشکلی پیش نمیاد، ولی خب عملا نیازی هم نیست چون مشترک اینها استفاده میشه. همین که ما منفی خروجیمون رو به صورت موازی از اون سیم مشکی با قطر بیشتر که اینجا بهتون نشون دادم از خروجی رله بگیریم، به اون سیم مشکی رنگمون متصل کنیم و از سیم قرمز رنگ به عنوان خروجی استفادهش کنیم. حالا دوستان ببینید ما اینجا اومدیم فقط مثالمون روی لاین 12 ولتمون زدیم که همونطوری که گفتم مینیمم از 5 ولت تا ماکسیمم 24 ولت ما میتونیم ازش در حالت عادی خروجی بگیریم. خب ما ممکنه که یه سری جاها احتیاج داشته باشیم به ولتاژهای زیر 5 ولت، 1 ولت، 1.5 ولت، 2 ولت، ولتاژهای زیر 5 ولت احتیاج داشته باشیم. عملا به این حالت معمولی نمیتونیم بهشون دسترسی داشته باشیم. چرا؟ چون توی دسترسیمای دیگه‌مونه. یعنی ما به عنوان مثال برای ولتاژهای زیر 5 ولت بعد بیایم از رشته سیم 3.3 ولتمون استفاده کنیم. خب اینو ما بعد چجوری هندلش کنیم؟ خیلی راحت میتونیم با کلیدای چند حالته، حالا بسته به سلیقه خودتون، یا کلیدای سلکتوری که توی این شکل می‌بینید این کارو هندل کنیم. این کلیدای سلکتوری به این شکله که چند تا ورودی به ما میده و یه خروجی مشترک، تقریبا یه چیزی مثل همون رله که با تغییر وضعیت این سوئیچ ما، این پایه‌هایی که اینجا داریم می‌بینید همون ورودی‌های ما، میتونیم با تغییر وضعیت این یه خروجی رو بسته به انتخاب خودمون و وضعیت اون کلید سلکتوریمون توی خروجی داشته باشیم که میتونیم با استفاده از این روش به جای اینکه یعنی ما بیایم مثبت 12 ولت مدارمون رو مستقیم بیاریم توی خروجی که عملاً ولتاژ زیر 5 ولت بهش دسترسی نداشته باشیم، بیایم خروجی مثبتمون رو از خروجی کلید سلکتوریمون بگیریم که استفاده از کلید سلکتور با این رله اینجوری که من توضیح دادم فرق نداره، با این تفاوت که حالا تعداد مختلفی از ورودی‌ها رو بمون و همشون هم نورمالی اوپن، نورمالی کلوز توشون نداره، کلیدای سلکتور معمول. پس مثبت مدارمون هم که اول از خروجی کلید سلکتوریمون میگیریم و میاریم به عنوان خروجی مثبت مدارمون استفادهش میکنیم. خب دوستان در جلسه بعدی انشالله عملی پیش میریم. من فایلای برشکاری و زیبایی کارمون برای جلسه بعدی رو براتون طراحی و آماده کردم که انشالله هم زیبایی کارمون بالاتر بره، هم مشکلی از لحاظ اندازه‌گیری و جایگذاری قطعاتمون نداشته باشیم که در جلسه بعدی توضیحاتش رو بهتون میدم. فایلای این جلسه و جلسه قبلی رو براتون توی کانال تلگرام قرار دادم که لینکش رو توی دیسکریپشن ویدیو میتونین ببینید. اگر از ویدیو خوشتون اومد لایکش کنید، لطفاً کانال رو هم ساب کنید، زنگوله روی آل یا همه قرار بدید که به محض آپلود کردن جلسه بعدی یوتیوب اولین نفر شما رو با خبر کنه و بتونید ویدیو رو ببینید. تا جلسه بعدی خدای بزرگ یار و نگهدار.